بیجه قاتل پاکدشت. یه پسر بچه از خونه بیرون میره برای بازی با دوستانش. ساعتها میگذره و بر نمیگرده. مادرش به همسایه ها میگه یه چیزی درست نیست، اما پلیس میگه شاید فقط رفته بازی. هیچ کس نمیدونه اون روز قرار نام یک مرد برای همیشه وارد تاریخ جنایی ایران بشه. بله، اسم اون مرد بیجه بود. سلام، من نسرین هستم و اینجا کانال داستانگو 360، جایی که درباره پرونده‌های واقعی، حل شده و حل نشده حرف میزنیم. امشب قراره بریم سراغ یکی از تاریک‌ترین پرونده‌های تاریخ ایران، پرونده بیجه، مردی که کابوس پاکدشت شد. و اما شروع داستان. سال 1383 منطقه پاکدشت جنوب شرق تهران، یه منطقه نیمه بیابونی پر از کارگاه‌های آجرپزی و کارگرایی که از شهرهای مختلف اومده بودن. بیجه هم یکی از همون کارگرها بود. اسم کاملش محمد بسیجه بود، ولی همه بهش میگفتن بیجه. اون موقع چند تا کودک و نوجوان یکی یکی ناپدید می شدن. اولش کسی به پلیس شکایت نکرد، چون فکر می کردن شاید رفتن پیش اقوام یا حتی فرار کردن. اما وقتی تعداد مفقودی ها زیاد شد، نگرانی بالا گرفت. پلیس تحقیقاتش رو شروع کرد، ولی هیچ مدرکی پیدا نمی کرد. همه چیز مرموز و بی سر نخ. گذشته بیجه توی فقر و خشونت بزرگ شده بود. از بچگی پدر مادرش رو از دست داده بود و توی کوره پز خونه ها بزرگ شده بود. تحصیل نکرد، آموزش ندید و تقریباً از جامعه جدا بود. همیشه تنها بود و کسی باهاش صمیمی نمیشد. همکارانش میگفتن گاهی بی‌دلیل پرخاش میکرد، گاهی ساکت و احساس میشد. پلیس بعدها گفت در چهرهش نه خشم بود نه پشیمونی، فقط خلل. اما اون روزها هنوز هیچ کس نمیدونست که این آدم قرار تبدیل به یکی از جنجالی ترین چهره های تاریخ جنایی ایران بشه. و اما اولین سرنخ. تابستون 1383 یه مرد کارگر به اسم کریم توی راه برگشت از کار میبینه یه پسر بچه کوچیک داره با یه مرد بزرگتر میره سمت خرابه های نزدیک بیابون. اون صحنه براش عجیب بود. نیم ساعت بعد وقتی برمیگرده بچه رو نمیبینه، اما همون مرد رو میبینه که تنهایی برمیگرده و خاک لباسش رو میتکونه. بله، اون مرد همون بیجه بود. کریم شک میکنه و موضوع رو به کلانتری اطلاع میده. پلیس میره سراغش و همونجا بیجه رو بازداشت میکنن. در بازجویی‌های اول هیچی نمیگه، اما وقتی پلیس مدارک رو نشونش میده یه لبخند عجیب روی لبش میاد و فقط میگه دیر یا زود باید میفهمیدی. اعتراف و تحقیقات. بیجه توی بازجویی‌ها به چندین قتل اعتراف میکنه. پلیس برای بررسی محل‌ها همراهش میره به خرابه‌ها، جایی که خودش نشون میداد قربانی‌ها کجا پیدا میشن. اما نکته اینجاست، پلیس هیچ وقت جزئیات خشن رو منتشر نکرد، چون میخواست مردم فقط واقعیت قضایی رو بدونن، نه وحشت ماجرا. به همین دلیل بخش زیادی از پرونده هیچ وقت عمومی نشد. روانشناسان گفتن بیجه دچار اختلال روانی ناشی از خشونت دوران کودکی بوده. اما دادگاه در بررسی نهایی گفت
او آگاهانه مرتکب جرم شده و مسئول اعمال خودشه. دادگاه و واکنش مردم. وقتی دادگاه برگزار شد، مردم از سراسر منطقه پاکدشت جلوی دادگاه جمع شدند. همه در شوک بودند. تلویزیون و روزنامه‌ها فقط بخش‌های کلی رو پخش کردند تا جامعه ملتهب نشه. در طول جلسات بیجه خیلی خونسرد بود. قاضی ازش پرسید چرا این کار رو کردی؟ و اون فقط گفت زندگی با من بد بود، من هم با بقیه بد بودم. این جمله بین مردم پخش شد و به یک نماد تلخ تبدیل شد. نمادی از اینکه چطور خشونت در کودکی میتونه آینده یک انسان رو بسازه. و در نهایت دادگاه حکم اعدام رو صادر کرد. بله، بیجه در سال 1384 اعدام شد و پرونده رسما بسته شد. اما تأثیرش هنوز توی ذهن خیلی مونده. تأثیر پرونده در جامعه. بعد از ماجرای بیجه بحث‌های زیادی در رسانه‌ها شکل گرفت. روانشناسان گفتن ما باید قبل از اینکه جرم اتفاق بیفته سراغ علتش بریم. این پرونده باعث شد قانون حمایت از کودکان و طرح‌های غربالگری روانی در مدارس بیشتر مطرح بشه. پلیس هم واحد پیشگیری اجتماعی رو فعال‌تر کرد. جالبه بدونی فیلم‌ها و مستندهایی الهام گرفته از این پرونده ساخته شدن، اما هیچ کدوم نتونستن مثل واقعیت سنگینی و تلخی اون دوران رو نشون بدن. جمع‌بندی و پیام نهایی. بیجه فقط یه مجرم نبود، یه زنگ خطر بود. نشون داد وقتی فقر، بی‌توجهی و خشونت با هم جمع بشن ممکنه یک انسان معمولی تبدیل به یک هیولا بشه. نه از روی شرارت، بلکه از روی خشم فروخورده. پلیس بعد از اون گفت هیچ مجرم ناگهانی به وجود نمیاد، بلکه همیشه یه جایی، یه نشونه‌ای هست که ما ندیدیم. پایان و دعوت به قسمت بعد. این بود پرونده بیجه، یکی از تلخ‌ترین فصل‌های جنایی ایران. تو فکر می‌کنی چی میتونست جلوی این فاجعه رو بگیره؟ آموزش؟ فقر؟ یا خانواده؟ برام توی کامنت بنویس، چون قسمت بعد میریم سراغ یه پرونده دیگه. قتلی که در دل شمال تهران اتفاق افتاد و قاتلش نزدیکترین دوست خانواده.